درود و مهر به همه شما همراهان و عزیزان من در چنل راز. امیدوارم هر کجای دنیا که هستی حالی خوب داشته باشی، لبت خندون باشه و دلت شاد باشه و امروز تمرکز داشته باشی. خیلی از مواقع فکر میکردم که آرامش ندارم، فکر میکردم که خیلی مضطربم، فکر میکردم که خیلی هیجانیم، ولی متوجه شدم که نه، تمرکز ندارم. امیدوارم امروز خداوند این توانایی نوشتن رو به همه ما بده، این قلم و کاغذ که معجزه میکنه بتونیم کنار دستمون بذاریم، برنامه هامون و اهدافمون رو نقاشی کنیم. مثلا کی گفت بنویسیم؟ من خیلی از مواقع شکلشو میکشم جدیدن، تو ذهنم مرتب میشه، ذهنم خیلی شلوغ پلوغه، مثل یه کمدیه، مثل یه کشوییه که میکشی بیرون کشو رو میبینی اصلا همه چی هست، نخ سوزن هست، کتاب هست، نمیدونم کنترل تلویزیون هست، ولی موقعی که تو میای شکلشو میکشی یا یادداشتش میکنی، این کشوی مرتب میشه، همه چی سر جاشه. خودت بساز، خودت سر راهمون قرار بده، اون توانایی، اون افراد، اون انرژی هایی که ما رو به اهدافمون نزدیکتر میکنه. زیاده گویی نکنم، قراره که با همدیگه هم فرکانس باشیم، با آرامش، با شهود، با اون برنامه‌ای که امروز کائنات برای من و تو داره، اون پیغامی که باید امروز دریافتش کنیم که چاشنی زندگیمون کنیمش. دنبال خرافات که نیومدیم، دنبال این نیومدیم که ببینیم همسر آینده‌مون توی فال حافظ چه شکلیه. اومدیم یک پیامی از کلام حافظ بگیریم که متوجه بشیم که امروز باید چه کنیم، امروز توجهمون رو بیشتر روی چه موضوعی وقت و انرژی بذاریم. من سکوت میکنم تا تو تمرکز کنی. خب اگر آماده ای بریم سراغ پیام امروز. غزل 430 از لسان غیب، حافظ شیرازی. ذخیره‌ای بنه از رنگ و بوی فصل بهار، که میرسن ز پی رهزنان بهمن و دی. حافظ توی این بیت میگه که از اون زیبایی و عطر و رنگ و حال خوب فصل بهار برای خودت ذخیره کن و یه چند وقت دیگه قراره ماهای سرد سال مثل بهمن و دی از راه برسه و چقدر خوبه که تو این انرژی که این ور از فصل بهار گرفتی و اون ور داشته باشی و بتونی خرجش کنی. این چیزیه که بهش اشاره کرده. ولی چی دستگیر من و تو میشه؟ میگه قدر لحظه های زندگی رو بدون. اون لحظه ای که حالت خوبه، اون لحظه ای که تفکرت به این اجازه رو میده که اون درکو داشته باشی، اون لحظه رو نگه دار برای اون روزهای سختت. اون موقعی که حالت خوبه شکر گذاری میکنی، میگه 2 روز دیگه نه که یه اتفاق کوچیکی پیش بیاد شروع کنه به کفر گفتن، دیگه نمیشه دیگه، اون ور شکر گذاری، این ور کفر گفتن. میگه حواست به این دوتا باشه. یعنی چی؟ یعنی تعادل توی زندگیت در جریان باشه. به یه صحبت خودمونی بخوایم داشته باشیم، میگه حال خوبت و لذت‌های زندگی تو هدر نده، توی قلبت نگه دار، همراهت باشه. چو گل نقاب برافکند و مرغ زد هو هو، منه ز دست پیاله چه میکنی هی هی. وقتی گل پرده از چهره برمی داره، پرنده با صدای هو هو آواز میخونه، یعنی وقت جشن و شور زندگیه، اون حال خوبی که تو دریافتش میکنی از طبیعت. ولی داره یه هشداری میده، میگه زنهار جام شراب از دستت نیفته، میگه مراقب باش که لذت و حال خوب از دست ندی. این بسته به افکار من و توه، این بسته به اون بینش من و توه که چجوری بلد باشیم در لحظه حال خودمون خوب نگه داریم. یه جور داره یادمون میاره که زندگی پر از لحظه های زیبا و گذراست، باید با
دقت و حواس جمع ازشون لذت ببری و نگهداری کنی و چیزی که ارزششو نداره رو بده بره، نگه ندار. یه سری افکار مسموم، یه سری الگوهای نادرست، اینا رو بسپار به دست طبیعت که بره و سبکبال بازی رو ادامه بده. شکوه سلطنت و حسن کی ثباتی داد، ز تخت جم سخنی مانده است و افسر کی. میگه شکوه و جلال پادشاه چقدر پایدار بود. میگه از اون شکوه و جلال تخت جمشید و تاج و تخت شاه به جز اسمش الان چیزی مونده؟ و با این بیت داره یه جوری یادمون میاره که دنیا و قدرت همش گذرا و موقته. بهتره به جای دل بستن به چیزهای فانی روی زندگی و لحظه های واقعی خودمون تمرکز کنیم. از همین حالا ارزش وقت و انرژیمون رو بدونیم. سخا نمان سخن طی کنم، شراب کجاست؟ بده به شادی روح و روان حاتم طی. حافظ میگه دیگه وقت حرفای طولانی و بحث و جدل نیست. بذار کوتاه و ساده بگم، یه جام شراب برداریم و به شادی و روحیه خودمون برسیم. درست مثل حاتم طایی که پادشاهی بخشنده و خوشدل بود. یادمون میاره حافظ با این مصرع از این غزل که زندگی کوتاهه، باید گاهی از دل و جون لذت برد، با خوشی، با سخاوت، و اینجوری بتونیم روح خودمون رو تازه نگه داریم. و تاریخچه این غزل رو بخوام بگم، بعد از سرودن غزل ساقی بیاه که شد قدح لاله پرزمی و در زمان فرار شاه زیل العابدین از شیراز این غزل سروده شده و حافظ توی فصلی که بوده میگه اگه نتونی با زیبایی‌های طبیعت و حال هوای بهار مثل آواز بلبل شراب بنوشی، چجوری میخوای خودتو درمون کنی، حال دل خودتو خوب نگه داری در فصل زمستون؟ و میگه چقدر خوبه که این توانایی رو داشته باشی زمانی که حال خوبه اینو ذخیره‌اش کنی برای اون روزهای سخت پیش رو. پیام کلی غزل میگه که الان که توی دوران جوونی و پر انرژی و بهار زندگی هستی، بهتره یه توشه برای دوران پیری و زمستون عمرت فراهم کنی. اما اینجوری نباشه که بخوای خودتو اسیر جاذبه ها و وسوسه های دنیا کنی، بری دنبال مالندوزی فکر کنی باید بری پول پس انداز کنی برای اون موقع. گرچه که ما هیچ وقت مخالف پول نیستیم، خدا شاهده، پول یک ابزار روحانیه، یک ابزار مقدس توی زندگی، ولی خب ما فرقشو قبلا گفتیم، جلوتر اگه فرصت بشه میگیم و انقدر تو آگاه هستی که الان من بیشتر از این دیگه نخوام توضیح بدم. میگه از اون چی که به دست میاری استفاده کن و اونو برای آیندگان خودت نگر ندار. خب به فکر این باشی که من باید این رو الان مخفی کنم و به عنوان گنج بخوام ازش نگهداری کنم. میگه امروز رو بلد هستی زندگی کنی، از زندگی بیا و بهترین استفاده رو بکن و همه چیزو با حساب کتاب و 2 تا 4 تا نسنج. اینجوری کمتر ضرر میکنی. بخشنده بودنت باعث میشه خدا هم بهت نعمتهای بیشتری بده. بخشنده بودن فقط به پول، مال و ثروت نیست. آیا وقت تو واسه کسی دیگه حاضری بذاری تو این دور زمونه که هیچکی واسه هیچکی وقت نداره؟ پیام پرواضح میخواد بگی که زندگی کوتاهه. واقعا هم همینه. چشم رو هم میذاری میبینی 5 سال رفت، 10 سال رفت. میگه از همین حالا روی خودتو لحظهات سرمایه گذاری کن. بخشنده باش، عجله نکن و اجازه بده همه چیز با فرصت و فکر درست پیش بره. وقتی صبور و عاقل باشی هر قدمت
توی مسیر درست برات خوشی و موفقیت میاره. و این بود داستان امروز ما، این بود پیام امروز از حافظ شیرازیمون. بیا با هم دیگه یاد بگیریم، رشد کنیم و هر روز یک نسخه بهتر از دیروزمون باشیم. و اگر دوست داشتی میتونی به چنل فراز اسکیلز که آدرسش رو این پایین میذارم یه سری بزنی. اونجا مهارت‌های زندگی و توسعه فردی رو دارم آپلود میکنم. اونجا هم اگر ببینمت خوشحال میشم. من ز صد خواهش و منت ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سراغت آید و دعایی که تو بر لب داری به اجابت ببرد. پوینده باشی و پایدار.